سودت صحيفة أعمالي ووكلت الأمر إلى حيدر. سودت صحيفة أعمالي ووكلت الأمر إلى حيدر. يا علي هو كهفي منه وبالدنيا وشفيعي في يوم المحشر. يا علي هو كهفي منه وبالدنيا وشفيعي في يوم المحشر. قد تمت لي بولايته، قد تمت لي بولايته نعم جمت عن أن تشكر. يا علي لا أصيب بها الحظ الأوفى وأخصص بالسهم الأوفر. بالحفظ من النار الكبرى، بالحفظ من النار الكبرى والأمن من الفزع الأكبر. هل يمنعني وهو الساقي أن أشرب من حوض الكوثر؟ يا علي أم يطردني عن مائدة وضعت للقانع والمعتر؟ هل يمنعني وهو الساقي أن أشرب من حوض الكوثر؟ يا علي أم يطردني عن مائدة وضعت للقانع والمعتر؟ وضعت للقانع والمعتر. همتي كسبان شستم يا علي، ماندم برگیر دستم یا علی. مردم مست می خمخانه ام، من زمینای تو مستم یا علی. من زمینای تو مستم یا علی. ای عصای رهروان دستی که من پای خود از ریش خستم یا علی. خواجگی کن عهد مشکن گرچه من عهد خود با تو شکستم یا علی. خواجگی کن عهد مشکن گرچه من عهد خود با تو شکستم یا علی. عهد خود با تو شکستم یا علی. تقدیم روح مطهرشون اجماعاً سلام. خب انشاءالله که پسندیده باشید. در کنار مسجد نورانی مطهر حضرت سامع المجد تکلیف موسی رضا علیه آلات تحییت و ثنا هستیم. ضمن آرزوی قبولی طاعات و عبادات و زیارات شما زوار عزیز، کار کوتاهی هست در خصوص خود حضرت آقا رضا خدمتتون تقدیم خواهیم کرد انشاءالله که بپسندید با ذکر صلواتی بر محمد و آل محمد. ای خسرو شهر بلا مولا علی موسی رضا،
کنز اسرار خدا مولا علی موسی رضا. ای خسرو شهر بلا مولا علی موسی رضا. ای کنز اسرار خدا مولا علی موسی رضا. ای پاره قلب رسول، ای نور چشمان بتول، من زائر کوی تو هم حجم نما مولا قبول. شاه رؤوف فیک از کرم، بر آهوان هستی زمان شاه نظر کن بر دلم هستی پناه انس و جان. باشد غبار درگهند چشم ملک را توتیا، من آب و جارو می کنم با اشک و مژگان خاک را. گر دورم از کرب و بلا بی بهر از سعی و صفا، قلبم دخیل زلف تو عمری اسیرت یا رضا. قلبم دخیل زلف تو عمری اسیرت یا رضا. مولا مسیحای دمت بر مردگان جان می دهد، تو آن طبیبی و حرم بر درد پایان می دهد، بر درد پایان می دهد. هستم گدای کوی تو، من عاشق دلجوی تو، مولا مرانی از درد، من خسته دل آهوی تو، من خسته دل آهوی تو. فردای محشر یا رضا، بر زائرت رحمی نما، مولا تو عصیان مرا از مادرت مخفی نما.